اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، امروز میخوایم درباره روابط کدی افرادها که مو کدام افراد باید روابط برقرار کنی، کدام افراد مو باید دوستی کنی، کدام افراد باید مو نزدیکی که استکنی نزدیک شونی و زندگی که استکنی بسیار ضروریه. از این ماحول، از انوایرمنت و از دیگه مسائل ها که روابط دوستی ما بارها گفتم این بسیار که ضروریه. ما سه نکته در خدمت شما میگم طرفش توجه کنین. من روایات هم ده و من علم روانشناسی و علم نفسیات هم که هم ده. لذا موضوع اسمه که کدام افراد مو دوستی کنی. یک که واقعا کد از او افراد دوستی کنی که تو دوست داره، واقعا او افرادی که تو میخواه برای خود تو کسی تو رو میخواه، که تو حسد نمونه، که تو غیبت نمونه درباره تو، که در اعمال تو، در اکتیویتی های تو، درباره گواهی تو زود فیصله نمونه، زود قضاوت نمونه. اگر یگو گبم رفته شنیده از یگو جای بریز و گب پایبند نمیشه، بلکه ما هم تحفظ کی داره او رو دور مونه تا که دستو دوستیش که است خراب نشنه. که از این افراد حتما دوستی که است کنین. دو، از افرادهای دوستی کنین که حوصله افزایی شما رو میشه مونه، منیش مو یک انگیزه ایجاد مونه، منی شما رو همیشه موتیویت مونه در مسائل خواندوی شما، مسائل ادویکیشن شما، مسائل حتی اخروی بسیار که ضروری است، اونجا شما رو انگیزه میده. که از این افراد که است باید دوستی کنین، بلکه امی خودی حوصله افزایی که منیت پیدا میشه، امی دوست نه فقط از گفت ارخو، خود از دوست عامل حوصله افزایی منی وجودی است تو است. و سیمنا نکته ای زنی من که خودی امزی دوست باعث میشه که تو احساس خوبی نسبت به خود داشته باشی، نسبت به خود خو یعنی امو قابلیت های خوره، نسبت به خود خو یعنی امو ابیلیتی های خوره، نسبت به زو تو یک احساس خوبی داشته باشی. از منی تو آهسته اگر این دوست سبب شونه که تو نسبت به خود یک اعتماد به نفس پیدا کنی، سلف کانفیدنس پیدا کنی و احساس خوبی داشته باشی، تو ترقی مونی. نه اینکه بعضی از افراد هر تو کچی دوستی کنی که هر روز تو تنشن بیده، هر روز تو را زجر بیده، هر روز تو را مو اکتیویتی های تو را مو ابیلیتی های تو را اونها رو نابود کسته کنه. لذا طرف از این چیز بسیار باید مو شما توجه داشته باشی که روابط های اجتماعی از مو خاصا مسائل دوستی ها اینها در منی زندگی انسان بسیار زیاد تاثیر داره، بسیار زیاد ضروریه و طرف شما باید توجه بدی. ازانی من که از این بعد ان شاء الله ما اگر شد نسبت به دوستی و که مسائل جوان هر ما میخوایم هایلایت کنم، اینا را اتمنى خدمت شما ما بیان منم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.